روزی از بهلول پرسیدند چرا بعضی ها خوابشان سبک است و بعضی دیگر خوابشان سنگین. بهلول با خنده ای گفت این به اندیشه آدم ها ربط داره. هر کس که اندیشش سبک باشه خوابش سنگین میشه و هر کس که فکرش سنگین و پر از دغدغه باشه خوابش سبک میشه. حالا فکر کنید آیا خواب شما سبکه یا سنگین؟ در بازار بصره مردی نزد بهلول آمد و با کنایه گفت تا کی میخوای اینطور دیوونه بمونی؟ چرا کمی به خودت نمیای و عاقل نمیشی؟ بهلول با همان نگاه عاقلانه و خنده ای زیر لب جواب داد بزرگوار، به دنبال عقل رفتن خیلی جنون میخواهد. حالا این سوال برای ما پیش میاد آیا واقعاً عاقل بودن ساده است یا بهلول چیزی عمیق‌تر از آنچه فکر می‌کنیم میگوید؟ روزی دیگر از بهلول پرسیدند زندگی ما انسان‌ها را به چه چیزی شبیه می‌کنی؟ بهلول گفت زندگی آدمی مثل یک نردبان دو طرفه است. از یک طرف سن بالا می رود و از طرف دیگر زندگی پایین می آید. چه تعبیر عجیبی! به راستی آیا ما به این نردبان فکر کرده ایم؟ از بهلول پرسیدند آیا چیزی هست که همه انسان‌ها در آن مشترک باشند؟ بهلول کمی فکر کرد، لبخندی زد و گفت در روی زمین چیزی پیدا نمی کنید که همه انسان‌ها در آن مشترک باشند، اما زیر زمین همه در خاک سرد و تیره مشترکند. چه واقعیتی ناگزیر و تلخ! شاید بهلول میخواست به ما یادآوری کنه که در برابر یکدیگر انسان‌تر باشیم. وقتی بهلول در شهر بصره بود از او خواستند که دیوانگان شهر را برایشان بشمارد. بهلول خندید و گفت دیوانگان این شهر آنقدر زیادند که نمیتوانم بشمارم، اما اگر بخواهید خردمندان و عاقلان را برایتان میشمارم. حکایت بهلول ما را به این فکر میاندازه آیا واقعاً عاقل بودن کمیابترین ویژگی انسان هاست؟ اما حالا میرسیم به یکی از مهمترین و معروفترین حکایت‌های بهلول، جایی که او با شیخ جنید بغدادی روبرو میشه. جنید شیخی بزرگ و عارفی مشهور بود که برای سیر و سفر از بغداد خارج شد. در میانه راه از بهلول شنید و گفت آن مرد دیوانه را پیدا کنید، من با او کار دارم. مریدان بهلول را در صحرایی پیدا کردند. جنید نزد او رفت و با احترام سلام کرد. بهلول جواب سلام داد و پرسید تو کیستی؟ جنید گفت من جنید بغدادی هستم. بهلول گفت آیا همان شیخی هستی که مردم را به راه حق هدایت می کنی؟ جنید گفت بله من همانم. بهلول نگاهی به او انداخت و پرسید بگو ببینم آیا طعام خوردن خود را می دانی؟ جنید با اطمینان گفت بله، اول بسم الله می گویم
لقمه کوچک برمیدارم، به سمت راست دهان میگذارم، آهسته میجوم. بهلول با خنده‌ای گفت: تو که حتی طعام خوردن خود را نمیدانی، چطور میخواهی مرشد مردم باشی؟ و از او دور شد. اما ماجرا به همین جا ختم نشد. شیخ جنید که از سخن بهلول حیران شده بود، باز هم به دنبال او رفت. بهلول این بار پرسید: آیا سخن گفتن خود را می‌دانی؟ جنید گفت: بله، به اندازه سخن میگویم، بیهوده سخن نمیگویم. بهلول گفت: باز هم اشتباه میکنی، سخن گفتن تو هم نادرست است. جنید که حالا کاملا متواضع شده بود، از بهلول درخواست کرد که او را راهنمایی کند. بهلول گفت: بدان که همه اینها که گفتی فرع است. اصل در خوردن طعام حلال بودن آن است. اصل در سخن گفتن نیت پاک و دل صاف است و اصل در خوابیدن این است که در دل تو کینه، بغض و حسد نباشد. جنید با فروتنی گفت: جزاک الله خیرا، خداوند به تو پاداش بده. دوستان عزیز، این حکایت‌های بهلول پر از معنا و درس زندگی بود. اگر از این داستان‌ها لذت بردید، حتما نظرتون رو با ما در میان بگذارید و کانال ما رو دنبال کنید. تا داستان بعدی، شاد و موفق و پیروز باشید.